سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه کیک شربتی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: آرد 1 پیمانه، شکر 1/2 پیمانه، ماست 1/2 پیمانه، روغن مایع 1/2 پیمانه، تخم مرغ 2 عدد، بیکینگ پودر 1 قاشق چایخوری و پودر هل سبز 1/4 قاشق چایخوری. برای شربت: شکر 1/2 پیمانه، آب 1/2 پیمانه، گلاب 1 قاشق غذاخوری سرپر، زعفران ساییده شده نصف قاشق چایخوری و پودر هل سبز 1/8 قاشق چایخوری. ابتدا شکر رو به همراه روغن مایع به مدت 3 الی 5 دقیقه با همزن میزنیم تا یک مایع کرم رنگ ایجاد بشه. بعد از اینکه شکر خوب حل شد، تخم مرغ‌ها رو یکی یکی اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم. پودر هل رو اضافه میکنم و دوباره هم میزنم. ماست رو اضافه میکنم. بیکینگ پودر رو به آرد اضافه میکنم و بعد اون رو داخل مایع کیک الک میکنم. توی این مرحله به کمک لیسک مایع کیک رو به صورت دورانی هم میزنیم تا کاملا آرد با مواد ترکیب بشه. مایع کیک آماده است، اون رو داخل قالب میریزم. داخل قالب کیکتون یک کاغذ روغنی بذارین و خوب اون رو چرب کنین و مایع کیک رو داخل قالب بریزید. قالب رو به مدت 20 دقیقه داخل فر با دمای 180 درجه سانتیگراد قرار بدید و یا تا زمانی که سطح کیک کاملا طلایی بشه. برای درست کردن شربت، آب رو به همراه شکر و هل روی شعله متوسط گاز میذاریم و زعفرون رو به اون اضافه میکنیم. حدوداً بعد از گذشت 10 دقیقه بعد از اینکه شکر کاملا حل شد و شربت تقریبا غلیظی به دست اومد، شعله رو خاموش کرده و گلاب رو به اون اضافه میکنیم. شربت کیک آماده است. اون رو از روی شعله گاز برمیدارم و بهش زمان میدم تا کاملا خنک بشه. همونطور که ملاحظه میکنید کیک کاملا پخته و سطحش طلایی شده. من اجازه دادم که به مدت نیم ساعت کاملا سرد بشه. الان اون رو برش میزنم. برای برش زدن ابتدا به کمک یک چاقوی تیز برش های طولی بزنید و بعد برش های اوریب. حالا شربت رو روی کیک میریزم. کیک شربتی ما آماده سروه. شما میتونین با مقداری پودر پسته و یا پودر نارگیل اون رو تزیین کنین و میل کنید. امیدوارم که از ویدیو امروز هم خوشتون اومده باشه. خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.